عظیمی که 72 روز به طول انجامید و طی آن 1200 تحصن، اکسیون و تظاهرات در 93 شهر جهان شکل گرفت. بیش از 110 کنفرانس مطبوعاتی و جلسه سیاسی برگزار شد و بیش از 1000 مقاله و گزارش و خبر در رسانه‌های بین‌المللی انتشار پیدا کرد. صدها تن از ایرانیان آزاده با الهام از خواهران و برادران اشرفی خودشون دست به اعتصاب غذای نامحدود زدن و چون شمع در خیابون‌های پر ازدحام دنیا سوختن تا صدای مظلومیت اشرف رو به گوش همه برسونن. قاصدان اشرف در برابر سفارتخانه‌های آمریکا، دفاتر سازمان ملل متحد، دفاتر صلیب سرخ و سایر ارگان‌های بین‌المللی جمع شده و برای دفاع از حقوق اشرفی‌ها فریاد زدند. کلیساها به مکانی برای اجرای مراسم دعا و نیایش ایرانیان آزاده تبدیل شدند. و صدای پشتیبانان اشرف در پایتخت‌ها و شهرهای مختلف فرانسه، آمریکا، کانادا، استرالیا، آلمان، انگلستان، ایتالیا، نروژ، دانمارک، ایرلند، بلژیک، هلند، سوئد و شمار دیگری از کشورها تنین انداز شد. اشرف غرق خونه، آخوند سرنگونه. هر ایرانی آینه‌ای شده بود که درد اشرف رو با همه وجودش منعکس کرد. هم دستان رشیدان خون ایران مردم شریف ایران زمین، گوش کنید به درد این ها. بچه های ما روزها خونشون رو زمینه، این شکلی دارن پرپر میشن، این شکلی دارن به آرمانشون میرسن، این شکلی با خدا و خلقشون دارن قسم خوردن تا لحظه آخر. من به شخص میگم تا هر جا در هر شرایط ما بچه ها تنها تو نمیگذاریم. عزم به هر کرانه جاری است در رگرگ هموطن خروشان، می توفت و می خروشد این خون تا صبح سقوط دیو دوران. بعد با خودم گفتم که ای کاش اون لحظه که می دیدم تو سیما حمله این مزدوران و بچه ها، آرزو کردم که کاش پر پرواز داشتم میرفتم اونجا مقابل بچه ها وام میستادم، جلوشون وام میستادم، همراهشون بودم. این شعر غزل الهام گرفته از مجاهد شهید امیر خیری. افتیدن و خیزش هر دو شرط راه، چشم در چشم ستاره و ماه تابان است. پلنگ نیز در حیات خود جراحات گرفت، در جراحات اشرفی هنوز جنگ جوتر است. صبر و پایداری هیچگاه بیهوده نیست، شراب هرچه کهنه تر قوتش چیزتر است. فریادها به انتهای می رود همراه ازل، گمان مبر که این راه بی سرانجام است. امیر نگاه تو آتش زد بر دل خلق، آن راه که تو آمدی از نسیم سبک بالتر است. مردم می آیند و آرام می روند،
بترس از روزی که دست مردم در آغوش تفنگ است. اشرف چگونه به ستایمت ای سرزمین عشق و فدا و صداقت، زمینت می باید به تمام کره ارض فخر بفروشد، چون برتر از ملائکه بر آن گام می نهند. ای که کعبه راستین آزادی خواهان هستی، اگر به سوی تو سر تعظیم فرو دارم خطا نکردم، و اگر بر خاکت سجده کنم کفر نورزیدم. زنانت همه شیر و دلیر و مردانت چون کوه استوار و سربلند. اگر حکیم حماسه سرای زنده بود و نظاره‌گر بود، بی تردید بر کتابت خود شک می کرد و نظمی نو برای اشرف پی می افکند. در روز 26 مرداد، رئیس جمهور برگزیده مقاومت در یک ابتکار فوق‌العاده هفته همبستگی با 1000 زن قهرمان اشرفی رو اعلام کرد و به دنبال اون 600 برنامه ویژه در همبستگی با زنان اشرف در 4 قاره جهان برگزار شد. برای آزادی ایران وجود داره از همین زنان مجاهد و مبارزی هستش که در اشرف و در سراسر ایران به پا خواستن. هیز ما نخواهیم گذاشت که حق و حقوق خواهرانمان در شهر اشرف پای ما شود و تا پای جان ایستاده ایم. زنان پیشتاز و شجاع اشرفی که با تشکیل دادن یک دیوار انسانی قدرت یک ارتش زرهی را در انظار جهانیان به سخره گرفتند و با اراده فولادین آنان را خار و ذلیل نمودند. هفته همبستگی با 1000 زن قهرمان اشرفی، جمعی از جوانان اشرف نشان مقیم لندن برنامه زیبا و مؤثری رو اجرا کردن و دردها و حرفهای زنان ایران رو اینطور پژواک دادن. As I'm being led to my death, I have the opportunity to scribble my farewell. I write. It is the year 1979. It's September 1981. It's February 1982. It is 1983. It is 1988. 17th of September 1981, the morning of my execution. I am an Iranian teenager. My name is Fatima Misbah. I am 13 years old. I am a young woman. I am a political activist. I am a member of the People's Mujahideen Organization of Iran. I'm 30,000 political prisoners. I am part of a countrywide movement for change. I want to live in a country where men and women live as equal. I want to live in a country where my sister's rights as a Christian and as a Jew are respected just as much as mine as a Muslim. I want to live in a country free of inequality, free of hunger, and free of political persecution. We demand democracy. We demand freedom. We demand respect for human rights. These are dangerous times, but I know my path. I chose my path. I want our people to be free. I have a duty to act.
I feel the pull of a responsibility. We are Iran. We are Iran's children. We are Iran's history. We are everywhere. We are the seeds of change. I joined the PMOI to bring about change in Iran. We, the Iranian women, have for over a century been at the forefront of democratic change, and I'm